سلام به آشپزخونه من خوش اومدید. امروز اومدیم با آموزش شیرینی دانمارکی جذاب خونگی. تا آخر ویدیو همراه من باشید. برای حمایت از من لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. برای درست کردن شیرینی دانمارکی اول از همه یک قاشق غذاخوری خمیر مایه رو با یک قاشق غذاخوری شکر و نصف لیوان شیر ولرم رو ترکیب میکنید و درش رو میذارین کنار تا عمل بیاد. حالا توی یک کاسه 2 تا تخم مرغ بشکنید. فقط یکی از زرده ها رو جدا کنید و برای رومال کنار بذارید. در واقع میشه یه دونه تخم مرغ کامل و یه دونه سفیده که بهش 6 قاشق غذاخوری روغن مایه و 50 گرم کره دمای محیط و 1/3 لیوان شکر، 1 پنس نمک، کمی وانیل و 2 قاشق زعفران زرد کرده و خمیر مایه عمل اومده رو بهش اضافه میکنیم و خوب ترکیب میکنیم. 2-3 دقیقه هم میزنیم تا مواد با هم ترکیب بشن. حالا 4 لیوان آرد قنادی رو کم کم به مواد اضافه کنید و شروع کنید به ترکیب کردن. و بعد به مدت 15 دقیقه ورز بدین. اول حالت چسبندگی داره اما با ورز دادن چسبندگیش گرفته میشه. چند بار بکوبید سطح زمین و حالا در ظرفی که چرب کردید خمیر رو قرار بدید و سلفون بکشید و 1.5 ساعت بهش استراحت بدین. خب حالا بریم سراغ کرم شیرینی دانمارکی. 1 لیوان شیر، 1/3 لیوان شکر، 2 قاشق گلاب، 3 قاشق غذاخوری آرد سفید ترکیب کنید و بذارید روی حرارت و شروع کنید به هم زدن تا مثل فرنی به غلظت برسه. وقتی به این حالت در اومد حرارت رو خاموش کنید و 20 گرم کره و وانیل بزنید و بذارید کنار تا سرد بشه. حالا میریم سراغ خمیر که پف کرده و عمل اومده. یک کوچولو ورز میدیم پفش گرفته بشه و سطح کار رو آرتپاشی میکنیم و خمیر رو به ضخامت 0.5 سانت با وردنه بازش میکنیم. خمیر باید مستطیلی شکل بشه. در نتیجه اضافاتش رو برش میزنیم. حالا کرم رو داخل قیف پلاستیکی میریزیم. فاصله برش بزنید و 2 سمت خمیر رو به هم وصل کنید. با دستتون به هم بچسبونیدش. بعد که 2 سمت خمیر به هم دوختید حالا خمیر رو به قطعات دلخواه برش بزنید. نکته مهمش اینه زمانی که کرم رو روی خمیر میکشید فاصلش از لبه رو رعایت کنید تا 2 سمت خمیر به هم برسه و بتونید بدوزیدش. خب حالا شیرینی ها رو انتقال میدیم به سینی فلز. از قبل کاغذ روغنی گذاشتم. با فاصله بتونید پارچه بندازید و به مدت 15 دقیقه استراحت بدید و بعد از استراحت روش رو رومال بزنید. رومال هم ترکیبی از زعفران، تخم مرغ و مقداری شیر هستش. و در نهایت روی شیرینی هاتون رو مقداری کنجد بپاشید و در فر 180 درجه از قبل گرم شده به مدت 20 دقیقه بذارید تا بپزه. 1-2 دقیقه آخر هم گریل یا همون شعله بارا رو روشن کنید تا سطح شیرینیتون طلایی و خوش رنگ بشه. این هم از شیرینی دانمارکی های جذاب ما که بافت بسیار نرمی داره و پف خیلی خوبی هم کرده. فقط کارمون اینجا تموم نشده. باید روش رو شهد بزنیم یا اینکه عسل و آب جوش یک کوچولو دقیق کنید و یکم زعفرون بزنید و با براش روی شیرینی ها بکشید. این هم از شیرینی دانمارکی ما. خیلی ممنون که تا پایان این ویدیو همراه من بودید. برای حمایت از من لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.